بمب پرسپولیس با جذب موسی مارگا. به گزارش بتا اسپورت، وبسایت‌های عربی مدعی شدند که باشگاه پرسپولیس با پیشنهاد رسمی 2 میلیون دلاری برای جذب موسی مارگا مهاجم باشگاه الدرعیه و سابق الهلال وارد مذاکره شده است. روزبه با استقلال به توافق رسید. باشگاه استقلال با روزبه چشمی به توافق نهایی رسیده و به زودی روزبه قراردادش را تمدید می‌کند. جدایی عزت اللهی از شباب الاهلی. باشگاه شباب الاهلی امارات قصد تمدید قرارداد سعید عزت اللهی را ندارد و احتمال اینکه این هافک ملی پوش به لیگ ایران برگردد وجود دارد. مذاکره استقلال با 2 بازیکن از لیگ برتر. باشگاه استقلال با 2 بازیکن از لیگ برتر که در تیم‌های میانه جدولی حضور دارند برای فصل آینده مذاکراتی انجام داده و به دنبال جذب این 2 بازیکن است. گندوز بی‌تاب جدایی از پرسپولیس. الکسیس گندوز به دنبال جدایی از پرسپولیس و حضور در عربستان است. تیم عربستانی حاضر است مبلغی به عنوان رضایتنامه به پرسپولیس پرداخت کند. بتا اسپورت، بی‌نهایت در ورزش.